استاد سوالی من همین بود که پروردگار بزرگ در قرآن همه آن وعده هایی که در بهشت کرده است برای بندگان مؤمنش هست، نه میگن مسلمان ها، همه مسلمان، یعنی برای بندگان مؤمنش هست. خوش میخوام استاد همان صفت های بندگان مؤمن را برای ما میگفتید که چگونه مثلا عمل ها رو اجرا کنیم که تا که در جوانی را پیشه گیریم راه بندگان مؤمن را، چگونه که میگن در جوانی پاک بودن شیوه پیغمبری است. تشکر زیاد استاد عزیز برای توجهتان. از رحمت. سلامت باشه برادر عزیز. به هر حال صفت‌های مؤمنان را الله تعالی در قرآن بسیار گفتگی است. در ابتدای سوره بقره الذين يؤمنون بالغیب و یقیمون الصلاة و مما رزقناهم ينفقون، آنهایی که به غیب ایمان می‌بیارند و نماز را برپا می‌دارند و زکات را می‌دهند و از آن مال‌هایی که الله تعالی به آنها داده است نفقه می‌کنند. یا در سوره آل عمران الله تعالی بعضی از صفت‌های مؤمنان را ذکر کرده. در سوره انفال در قرآن بسیار آمدگی است صفت‌های مؤمنان، لیکن مختصرا همین که بهترین عبادت در دنیا چه خیلی که بعضی علمای گذشتگان گفتند طلب علم است. علم انسان را از همه بابی عمل با خبر میکند. طلب العلم لا يعدلها شيء لمن صحت نیته. طلب علم به یگان عبادت برابر نمیشه، یگان عمل به طلب علم برابر نمیشد لمن صحت نیته، برای کسی که نیتش خوب است. یگان عمل در دنیا علی الاطلاق به طلب علم برابر نمیشه. برای چی؟ و پیغمبر صلی الله علیه و سلم گفتند که از همه راهی که انسان به جنت با راهی نزدیک میبره این راه علم است، برای اون که از همه بابها با خبر است. و امروز اگرچه کسی مثلا با طریقه یعنی باید و شاید علم شرعی آموخته نتواند، یعنی آموختن زبان عربی و گراماتیک عربی و تمام فنهای اسلامی، میتواند به واسطه شنیدن همین نوارها اقلا از حلال و حرام، از اخبار اسلام، از اخبار پیغمبرها، صحابه ها، از حلال و حرام، از عقیده صحیح و نادرست با خبر شود. همین قدر اگر علم آموزدم کفایه است. و مثلا بعضی برادرها راننده هستند 10 ساعت 12 ساعت علم گوش میکنند، یا زنهایی که در آشخانهشان کار میکند همراهی کارش با گوش کرده کار میکند. یا به یک جا میروید در گوشتون صدای درس هست، صدای امر معروف هست، گوش کرده رفتن میگیرید. اینم یک نوعی علم آموزی هست، یعنی به واسطه گوش کردن. اکثر صحابه ها به همین واسطه علم گرفتن. مثلا خوانده نمیتونستن، بعضی ها نوشته نمیتونن، حدیث رو نمی نوشتن، فقط گوش میکردن. یعنی این به مردم عامی خوب است، اما طالبین باید خواند حفظ کنند. بنابراین این راهی درست است برای خوشبخت شدن، چون که الله تعالی گفت که من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حیاتا طیبه. کسی عمل صالح کنه، خواه مرد است خواه زن است، به شرطی که مؤمن باشد. عملی صالح که کرد ما برای او حیات خوش میدهیم. و بهترین عملی صالحی که شما را به دیگر عملهای صالح ترغیب میکند و از احکام دیگر عملهای صالح شما را با خبر میکند، این آموختن علم، گوش انداختن به علم است. به این واسطه شما میتوانید بسیار اجر عظیم به دست بیارید.